سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که خوب باشید. اینجا خیابون خیرات در شهر شیراز هست. بریم که با هم در ساعت 9 شب این خیابون رو بگردیم. برای دیدن ویدیوهای بیشتر لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید. همونطور که میبینید بعضی از فروشنده ها اجناس خودشون رو در کنار خیابون ها میفروشند. کار جدید اون در خیابون هم مرکز خرید تندیس هست و میتونید ویدیوشو توی کانال ببینید. بارد آدم هم خوب رفتم خوابیدم.
شاید نفر